ساقی امشب باده در دف می کند، مستی ما را مضاعف می کند. در حریم خلوت اسرار خود باده نوشان را مشرف می کند. باده گفتم بادها جاری شدند، خام ریشان اسب اساری شدند. چند خواهی بافتن لا تا الات، فاعلاتون فاعلاتون فاعلات. تا به کی می پرسی از بود و نبود، جز ملال انگیختن آخر چه سود؟ چند می پرسی ز جبر و اختیار، اختیاران به که باشد دست یار. ساقی ما اختیار تام داشت، 14 آینه در یک جام داشت. در عدم بودیم مستور وجود، تا محبت پرده ما را گشود. بود تنها حضرت پروردگار، خواست تا خود را ببیند آشکار. آفرید آینه ای در خورد خویش، داد او را سینه ای در خورد خویش. سینه ای سیناتر از طور کلیم، سینه ای سرشار از خلق عظیم. نام آن آینه را احمد نهاد، گام او را بر خطی ممتد نهاد. کرد آنگه سینه اش را سیخلی، تا شود طور تجلی منجلی. دید در آینه ذات کبریا، پای سر کنت کنزا مخفیا. گفت این عین تجلای من است، جام او سرمست صحبای من است. چشم احمد بادگردان من است، رهنمای رهنوردان من است. خاک را با خون دل گل ساختم، خون دل خوردم ز گل دل ساختم. زین سبب دل محرم راز من است، پرده عشاق دمساز من است. عاشقان را بی خیالی خوشتر است، نغمه از نیهای خالی خوشتر است. عشق بازان لاابالی تر به پیش، تا جواب آید سؤالی تر به پیش. زخمه ام در جستجوی تارهاست، زین سبب هر گوشه بر پا دارهاست. تار بینم شور بر پا می کنم، موسی آید تور بر پا می کنم. آب آتشناک دارم در سبو، باده ای سوزان ولی بی رنگ و بو. هر کسی نوشد دگرگون می شود، لیلی اینجا همچو مجنون می شود. هر کسی نوشد چنان آتش شود، اهل دل گردن ولی سرکش شود. هر کسی نوشد سلیمانی کند، وانچه می دانیم و می دانی کند. می تراود اسم اعظم از لبش، می رسد با اذن ما بر مطلبش. باده ما باده انگور نیست، شهد ما در لانه زنبور نیست. باده ما شهد علم احمدی است، اولین شرط حضورت بی خودی است. بی خود از خود شو، خداوندی مکن، با خداوند جهان رندی مکن. محرم ما را پریشانی مباد، مهر ما محتاج پیشانی مباد. ای نماز آگین پس از 70 سال، کو تحول کو طرب کو شور و حال. کی سزد خاموش و بی وجد و طلب، بر لب دریا بمیری تشنه لب. آستین شوق را بالا بزن، دست دل بر دامن دریا بزن. جرعه ای از جام آگاهی بزن، مست شو کوس اناللهی بزن. دست ساقی چون سر خم را گشود، دست ساقی چون سر خم را گشود. جز محمد و عجل فرج آن زور آقامون انشاءالله نزدیک بیاد.